سلام، من محسن هستم. اینجا کانال فیلمیابه. خوش اومدید. بیاید فرصت بدیم به مهران مدیری. تازه برگشته به سریال سازی، خیلی وقت سریال نساخته، چند تا فیلم، چند تا ریالیتی شو و الان دوباره سریال. نویسنده کار خودش نیست، نویسنده کار امیر برادرانی که خیلی من نمیشناسمش، قضاوت نمیکنم، خیلی شوخی های عمدتا نچسبی هستن. الان تازه قسمت 2 هم اومده، من 2 رو تماشا کردم برای اینکه ما بتونیم قضاوت درست داشته باشیم در مورد قهوه پدری. کارهای قبلی مهران مدیری لازم نیست دیده باشیم و میتونم به جرئت بگم که خیلی کم شده کارهایی بوده که مهران مدیری در اونها حضور داشته و اون کارها به یاد ماندنی نشدن. چه قهوه تلخش که به سرانجام نرسید، چه باغ مظفرش که من دوست نداشتم، طرفدارای خاص خودش رو داشت. یادمه خیلی وقت پیش همکاری رامبد جوان با مهران مدیری، با همدیگه برنامه ساختنشون خیلی سر و صدا میکنه و الان انگار نوبت حامد آهنگی که واقعا خیلی با تجربه شده، خیلی بهتر شده. حضورش در کار مهران مدیری اصلا تصادفی و اصلا کم ارزش نیست، ارزش کار رو بالاتر برده. خیلی شاید مهران مدیری کاراش اصلا ندیده باشن، زیاد سریالاشو ندیده باشن، حامد آهنگی رو میشناسن و حضور حامد آهنگی تو این کار در کنار جواد رضویان، کنار ژاله صامتی و چند تا بازیگر دیگه، اینها همه به زیبایی کار کمک کرده. میدونم الان همه میان احتمالاً از بد بودن سریال به خصوص قسمت اول میگن و من خب بعد از اینکه قسمت اول دیدم نقدم رو دربارش نوشتم و واقعا به تمام معنا میتونیم بگیم افتضاح بود، ولی خب منتظر مهران مدیری بودیم در قسمت دوم اونجور که باید. شاید مهران مان رو سورپرایز نکرد و میدونیم یک نبوغ ویژه‌ای داره مهران که از دل مشکلات اجتماعی و دغدغه‌های مردم میتونه صحنه‌های به یاد ماندنی در بیاره. توی قسمت دوم یکیش رو دیدیم، اونجایی که توی فضای بانک اومدن و میخواستن وام بگیرن و گفت من نمیتونم رئیس بانک به معاونم وام بدم، به خاطر اینکه اونها هم فورس دارن، اونها هم فورس ماژور دارن، تو هم فورس ماژور داری. نمیشه. مهران مدیری انگار ساختن برای ساختن سریال هایی که کلیپ میشه ازش ساخت، کلیپ هایی که میشه بارها دید و لذت برد. برای همین اگر بخوام در یه لاین قسمت اولو نقد کنم و بگم بد بود ولی محترمانه بگم، این بود که انگار ما داشتیم شوخی های برنامه دوره همی رو در کنار علاقه مهران مدیری که هممون میدونیم هست به کتاب و دغدغه او هست، شخصیت اصلی داستان ما که قرار پدر قهوه بشه، کتاب فروشی داره و مجبور کتاب ها رو بفروشد که این هم در دل خودش هم یک طنز تلخی داره و هم که یک اشتباه محاسباتی. معمولا در ایران قاعدتا نباید بگیم خوشبختانه از بد روزگار هیچ کتاب فروشی فکر نمی کنم باشه که بخواد با پول اجاره بگرده. یعنی اگر کسی بخواد همین الان با پول اجاره کتاب فروشی راه بیاندازه محکوم به شکست. خب قبول دارم که یه نوع سبکه، ما داریم لذت میبریم، داریم شوخی‌های مختلف رو باهاش روبرو میشیم. این شوخی‌های مختلف توی سریال‌های آمریکایی نمونهش رو میبینیم، مثلا سریال The Big Bang Theory. هر قسمت ولی 20 دقیقه بیشتر نیست. بعضی از این شوخی ها از اونجایی که قرار نیست بگیره، یه مقدار جدیه، یه مقدار تلخه، کنارش یه صدای خنده میاد که باعث میشه ما هم این لبخنده روی چهرمون بمونه. با دیدن یک قسمت The Big Bang Theory خیلی ها یا سریال دوستانی، خیلی از سریال های آمریکایی با این سبک که اگر آمریکایی هم نباشن اصلا مال تعصبی ندارم، واقعا حالت خوب میشه. ولی با دیدن یک قسمت 50 دقیقه 55 دقیقه پشت سر هم از اینها بدون صدای خنده و قرارم نیست خیلی از شوخی ها بگیره و قرار نیست برای همه مخاطبین جذاب باشه، خب انتظار زیادی نمیشه داشت. فقط یه جا از من تونست خنده بگیره تو قسمت اول، اونجایی که اون خدمتکار خونه همسایه‌شون که فضوله، که اصولا یه خدمتکار نمیتونه فضول باشه چون با دمپایی یا با تیپایی دکه، اونجا میاد و میره اتاق پسر بزرگ خانواده که میگه داره میرقصه و میگه من دارم یوگا کار میکنم. الان 2 تا موقعیت خنده دار، ولی خب اینجا هنوز خنده نیومده. بعد میاد میشینه کنار او و بهش میگه که حک کن
سایت دولتی رو هک کنم ببینم خواستگار راست گفته یا نه، یه خواستگار یه جا راست گفته یا نه که داره تو شرکت کار میکنه. و اینجا من دیگه خیلی واقعا خندیدم و چون چند تا موقع خنده پشت سر هم بود. قسمت اول هیچ جای دیگهش منو نخندون، شوخی‌های جنسی زیادی داشت و میگم این شوخی‌های جنسی زمانی میتونن خنده دار باشن که کوتاه باشن، صدای خنده داشته باشه. صدای خنده نمیخوای بذاری اوکی، وقتی چشم هم رو میبندن میخوان همدیگه رو ببوسن، بعدش باید همدیگه رو واقعا ببوسن که اون خنده اتفاق بیفته. یعنی از نوع شوخی‌های غربی اگه بخوام نگاه کنم، اگه قراره خودمون رو نگاه بکنیم بگیم نمیتونن همدیگه رو ببوسن پس صدای خنده بیاد، خب بهتره. میان چشمشون رو میبندن نیست. اون لحظه چشم بستن من یاد سریال نیسان آب انداخت. اونجا بنا بود کمدی باشه. خیلی دیر شد. از اینجا تا فرودگاه 3 سوتم راه نیست. این کمدیش از جنس همون کمدیه، ولی من انتظارم از مهران مدیری، کارهای مهران مدیری خب بالاتره. ای وای، اشتباهی کردم منتظر شما موندم. شما غمت نباشه، 3 سوته درستش میکنم. هیچ کدوم از پدرهای داستان چشم من نگرفت. البته اون شخص که گفتن میریم پیشش به نظر میرسید پدر قهوه باشه، ولی آیا واقعا هست پدر قهوه یا نه من درست متوجه نشدم. شما متوجه شدید بگید. خارج از سریال نه ها، تقلب ممنوع. یکیشون که تو قسمت اول اصلا نشونش نداد و آخر کار یه 3-4 دقیقه کاملا مفتضحانه با یه آهنگ غربی که یعنی چی اصلا اون تیکر رو هیچ کس نمیدید، هیچ چیز رو از دست نمیداد. در قسمت دوم اینها اومدن پیش اون، چرا اسم نداره؟ قرار خنده‌دار باشه، ما بگیم اون خنده‌داره، شبیه اونهای مهران مدیریه، ولی اینجا خود مهران مدیر نمیگه اون. اول قسمت دوم میبینیم که خب مهران مدیر قشنگ نشون میده، وارد فضا میشه، وارد کاراکتر. یک چیز درباره مهران مشخصه، اینکه نگاه از بالا به پایین یا از این سمت بخوایم بریم پایین به بالا و همینطور آیا واقعا ما چقدر میتونیم به دیگران هر چقدر هم کسی از نظر اقتصادی قوی باشد اعتماد بکنیم برای اینکه سرمایه خودمون رو بدیم دستش. خب این هم میشه باز یکی دیگه از مسائل اجتماعی، دغدغه‌های اجتماعی که اینجا اومده مطرح شده. یکی از دغدغه‌های اجتماعی دیگه‌ای که من دیدم توی این سریال بحث وام بود. این که توی برنامه پدرخوانده تبلیغ یه برند قهوه میشه توی همون پلتفرم فیلمنت، مسابقه مافیا که برگزار میشه و اینجا هم ما یه سریال پدر قهوه میبینیم. این فکر نمی‌کنم تصادفی باشه. شما چی فکر می‌کنید؟ در کارهای مهران مدیری از قبل به نظر میرسه که یه مقدار خنده مجازه. مثلا من چند جا دیدم که خانم جال صامتی داره به سام درخشانی میخنده، کاراکتر سام میخنده، هم در قسمت اول هم در قسمت دوم. فاصله که میفته بین دیالوگ افراد مختلف این کاملا حوصله سربر میشه و اون شوخیه نمیگیره اصطلاحا. خود مهران مدیری بارها گفته، توی برنامه اسکار به خصوص اشاره کرده بود که من کارهای روز سینما و حالا سریال های جهان رو اگر وقت بکنم میبینم، ولی نکته که هست اینه که مخاطب سریال مهران مدیری که اکثرا جوان ها هستن مخاطب هر دو کارن، یعنی هم سریال ها و فیلم های ایرانی هم خارجی و اینها رو میان با هم مقایسه میکنن. مثلا من همزمان دارم سریال فرام رو میبینم، همزمان دارم سریال پنگوئن رو میبینم، یه مرتبه میذارم مثلا فیلم د سابستنس رو میخوام ببینم. اصطلاحاً شیمی بین بازیگرا در قسمت اول زیاد در نیومد و در قسمت دوم هم ظاهراً بنا نیست ما اصلا شیمی بین بازیگر ببینیم. بنا هست ما مونولوگ‌ها و دیالوگ‌هایی رو ببینیم که هر کدوم جدای از هم هستن و در کنار هم قرار بگیرن و اساساً بازیگران دیگر رو من نمیشناسم اونا چقدر، ولی خود جواد رضویان و همینطور اون چهره خندان حامد آهنگی دو قسمت دوم، اینها به نظرم تا حدی کفایت میکند فعلا در کنار دیدن خود مهران اگر ببینیمش برای ادامه سریال. یه نکته منفی دیگه بگم، اون 4 دقیقه اول هر قسمت حتما اینا قبلا شنیدید، تبلیغات این همه، خب یا کمش بکنش 20 دقیقه کل هر قسمت و تبلیغات هم بکن 30 ثانیه. بعد اصلا هر اون 4 دقیقه رو کامل ما میزنیم جلو. چقدر تأثیر داره برای شما؟ چقدر تأثیر داره این تبلیغات؟ تو کامنت ها بنویسید. اولین پلان قسمت دوم اونجا
اونجایی که توی اون باغ ویلا هر چیزی که هست، اون خونه اون دارن میرن و اونجا دارن صحبت میکنن، اونجا که میاد با بطری به لب میز درو باز کنه و میز میشکنه، قشنگ اون کاتی که میخوره پیداست. خیلی غیر حرفه‌ایه. پلان ادامه پیدا میکنه، یعنی اینجوری نیست که این میز بشکنه و بریم یه صحنه دیگه، یک جای دیگه رو ببینیم، دوباره همون جاییم و همش چشممون و ذهنمون دنبال اینه که دوباره میز رو نشون بده به ما. وقتی دارن توی جاده از خونه اون برمیگردن یا ویلای اون هر چیزی، جاده رو چندین بار ما تو قسمت اول آخرش و اینجا دیدیم. جاده باریکه و اونجوری نیست که کامیون بتونه از روبرو بیاد از کنار رد بشه که این بعد راننده حواسش رو جمع کنه، یا حتی یه ماشین دیگه. خیلی عجیبه همچین سوتی. اسم چند تا نویسنده رو اونجا که می‌خواست کتاباشو بفروشه داخل کتاب فروشی میاره و یه مقدار اسم‌ها رو عوض کرده بودن. من یه تحقیقی کردم، دیدم آره واقعا اسم‌ها عوض شدن و نویسندگان واقعی شبیه به این اسم‌ها وجود داره. مثلا اینجا که ثریا پیرزاده، ما داریم زویا پیرزاده اگه اشتباه. رضا بهارمی میگه ما داریم رضا براهنی، البته که من درست شنیده باشم. مصطفی مستوح میگه، آخرش ه میگه، مصطفی مستوح میگه، مصطفی مستور داریم و علاقه‌مند شدم که منم برم کتاب این نویسنده ها رو بگیرم و بخونم. نمادشناسی تبر زدن. یه پلانای آخر قسمت دوم یک جای میاد تبر بزنه مهران مدیری و تبره هرچی میزنه به هدف نمیخوره و این دقیقاً گویای این هست که قراره در آینده پدر قهوه شدن اتفاق نیفته ها. ولی نکته ای که هست اینه که بلا فاصله بعد از این که این پلان رو ما دیدیم یا نه یکی دو تا پلان بعدتر که میبینیم، تو آخرای همون قسمت دوم این به هدف نرسیدن پدر قهوه شدن رو متوجه میشیم. یعنی یه چند مدت نمیگذره با اتفاقات مختلف و ما بعد یادمون بیاد به این تبر زدن، بلا فاصله این اتفاق میفته. خب این هم خودش یه نماد. البته این تبر زدن نخوردن خیلی تکرار میشه، یه مقداری 3 بارم بزنیم ما میفهمیم دیگه آقا جریان چیه. در کل اگه از این نمادا بیشتر استفاده میشد، شوخی های بهتری صورت میگرفت، زمان سریال کمتر میشد، دقیقه حالا یا نیم ساعت میشد، تبلیغات اول هر قسمت تبدیل به 30 ثانیه میشد، کمتر میشد، اون فاصله بین شوخی ها و دیالوگ ها کمتر بود، روونتر بود. میتونستم بگم، نمیگم با یه شاهکار، ولی با یه کار عالی و ویژه واقعا طرف بودیم که میگفتیم توصیه کنیم همه برید نگاه بکنید. ولی الان نمیتونیم توصیه کنیم به دوستامون که برید قهوه پدری رو ببینید، ولی فقط میتونیم بگیم اگه دوست داری جواد رضویان ببینی، حامد آهنگی ببینی، مهران مدیری ببینی و یا سریال ببینی که اون هم قراره یه حداقل یه تیکه هایش ماندگار بشه، بیا نگاه کن. مرسی که همراه من بودی تا بعد. سریال اسمش یادم بیاد، ما برگشتم.